یادتون نره که ما رو در یوتیوب سابسکرایب بکنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدید ما زودتر با خبر بشید. ما رو در اینستاگرام فالو بکنید و اگر سوال و پیشنهادی دارید اونجا برای ما بفرستید و ما رو خوشحال بکنید. براتون بهترین آرزوها رو دارم و موفق باشید. پارت 11 Information about your children. حالا در اینجا اطلاعات در مورد فرزندان شما میپرسه. شماره 1 Indicate your total number of children. مشخص کنین تعداد بچه هاتون رو. You must indicate all children, including children who are alive, missing or deceased, children born in the United States or in other countries. بچه هاتون چه زنده هستن، چه فوت شدن، چه گم شدن. فرزندانتون که به دنیا آمدن در ایالات متحده یا در کشورهای دیگه. Children under 18 years of age or older. فرزندانتون زیر 18 سال یا بالای اون سن. Children who are currently married or unmarried. فرزندانی که ازدواج کردن یا ازدواج نکردن. Children living with you or elsewhere. فرزندانی که با شما زندگی میکنن یا جای دیگه هستن. Current stepchildren. فرزند خوانده هاتون. Legally adopted children. فرزندانی که اداپت کردین. And children born when you were not married. یا فرزندانی که به دنیا اومدن و هنوز وقتی که ازدواج نکرده بودید. باید تمام تعداد بچه هاتون رو که شامل این گزینه هایی که الان براتون گفتم میشن رو یادداشت بکنید. گزینه 2 میگه که provide the following information about all your children, sons and daughters listed in item number 1. که اطلاعات رو ازتون میخواد در مورد فرزندانتون چه دختر و چه پسر که شما لیست کردین در گزینه 1. regardless of age. بدون اینکه گزینه در رابطه با سنشون باشه. To list any additional children, use additional sheets of paper. مثلا به فرض مثال اگر شما 4 تا فرزند دارین در مربع می نویسین 4 فرزند و شروع می کنین به نوشتن اطلاعات فرزندانتون. اگر که شما بیشتر از این تعدادی که برای شما اینجا نوشتن فرزند دارین باید در یک کاغذ جداگانه‌ای بنویسین و اتچ کنین به فرمتون و بفرستین. خب A child 1 اولین فرزندتون. Current legal name اسم فرزندتون. Family name, first name, middle name. A number اگر دارن. تاریخ تولدشون و کشوری که به دنیا اومدن. خب street number and name. آدرس فرزندتون که کجا زندگی میکنه اینجا باید ذکر بکنید. اگر که بیرون از خاک آمریکا هستن آدرسشون رو در بیرون. در پایین گزینه هست نوشته What is your child's relationship to you? For example, biological child, stepchild, legally adopted child. میگه که حالا اون فرزندی که شما قید کردین اسمش رو گفتین، آدرس رو دادین، آیا فرزند بیولوژیکتون هستن، فرزند خودتون هستن یا فرزند خوانده‌تون هستن یا فرزند همسرتون هستن. بعد خب گزینه B رو میریم. child number 2. خب همون جور که برای child 1 پر کردین child 2 child 3 رو هم پر میکنین، child 4 هم پر میکنین.
اگر بیشتر از 4 فرزند دارین توی برگه دیگه می نویسین و می رسیم به پارت 12. پارت 12 Additional information about you. اطلاعات بیشتری رو در مورد شما میخوان. Answer item number 1 to 21. جواب بدیم به آیتم های 1 تا 21. If you answer yes to any of these questions, include a typed or printed explanation on additional sheets of paper. در اینجا میگه که اگر که به هر کدوم از این سوالها جواب بله رو دادین، شما باید بنویسید و یا تایپ کنید توضیحی رو در مورد اون سوال که چرا به این سوال جواب بله دادید. توی یک برگه دیگه باید براشون توضیح بدید. گزینه اول Have you ever claimed to be a US citizen؟ یا آیا شما تا حالا اقدام کرده بودین که سیتیزن آمریکا بشید؟ سوال دوم Have you ever registered to vote in any federal, state or local election in the United States؟ آیا تا به حال رجیستر کردین که رأی بدین برای فدرال، استیت یا لوکال الکشن، یعنی انتخابات محلی آمریکا؟ گزینه 3 Have you ever voted in any federal, state or local election in the United States؟ آیا تا به حال رأی دادین برای فدرال، استیت یا انتخابات محلی آمریکا؟ گزینه 4 Do you know how or did you ever have a hereditary title or an order of nobility in any other foreign country؟ میگه آیا شما زاده یا از نسل یک خاندان سلطنتی کشور خارجی هستید؟ میگه که اگر که میگین که جواب yes، آیا که میخواین دیگه این تایتل رو نداشته باشین زمانی که سیتیزن آمریکا میشید یا نه، یا میخواین داشته باشین این تایتل رو؟ سوال 5 هست Have you ever been declared legally incompetent or been confined to a mental institution؟ میگه آیا شما از نظر قانونی بی صلاحیت اعلام شدین یا در یک مؤسسه روانی تا حالا بستری شده اید یا خیر؟ سوال شماره 6 Do you owe any overdue federal, state or local taxes؟ میگه آیا شما بدهی تکس دارین به فدرال، استیت یا تکس های محلی؟ گزینه 7 سوال شماره 7 Have you ever not filed a federal, state or local tax return since you became a lawful permanent resident؟ میگه آیا شما تا به حال شده که تکسی پرداخت نکنین از زمانی که گرین کارت آمریکا رو گرفتین؟ گزینه B میگه If you answered yes, did you consider yourself to be a non-US resident؟ میگه اگه شما گزینه بله رو زدین، آیا شما خودتون رو یک آمریکایی نمیدونین، یک مقیم آمریکا نمیدونین؟ شماره 8 Have you called yourself a non-US resident on a federal, state or local tax return since you became a lawful permanent resident؟ میگه آیا شما خودتون یک مقیم آمریکا نمیدونید بر اساس فدرال، استیت و تکس از زمانی که گرین کارت رو گرفتیم؟ ببینین این گزینه هایی رو که باید بزنین بیشتر افراد 100% نه 99% تمام این سوال ها باید گزینه نو رو انتخاب بکنید. من همه اینا رو برای شما میگم ولی خیلی کم پیش میاد که از این سوال ها کسی گزینه یس رو جواب بده، ولی خب حتما باید همه اینها رو بخونید
و بر اساس زندگی خودتون و شرایط خودتون جواب بدین. ولی همونجور که گفتم بیشتر جواب این سوال ها نو هست. خب سوال 9 میگه که Have you ever been a member of or involved any organization, association, foundation, party or club in any other location in the world or in the United States؟ میگه آیا شما عضو گروه، پارتی، جامعه خاصی توی آمریکا یا کشور دیگه به جز آمریکا هستین؟ اگر گزینه یس رو بزنید باید بگین که توی چه گروهی هستین و این گروه پرپسش چیه، پرپس این گروه چی هست و از چه تاریخ و تا چه تاریخی شما عضو این پارتی شدین، این گروه شدین. سوال 10 Have you ever been a member of or in any way associated either directly or indirectly with the Communist Party, totalitarian party or terrorist organization؟ میگه آیا شما تا به حال عضو گروه کمونیستی یا حکومت‌های دیکتاتوری یا ارگانیزیشن‌های تروریستی بودید؟ سال 11 Have you ever advocated either directly or indirectly the overthrow of any government by force or violence؟ آیا شما به صورت مستقیم و یا غیر مستقیم از سرنگونی یک دولت به واسطه زور و یا خشونت طرفداری کرده اید یا حمایت کرده اید یا نه؟ سوال شماره 12 Have you ever persecuted either directly or indirectly any person because of race, religion, national origin, membership in a particular social group or political opinion؟ آیا شما به کسی مستقیم یا غیر مستقیم آسیب رسوندین بر اساس نژادش، قومیتش، مذهبش یا اینکه عضو گروه خاصی هست یا یک دیدگاه سیاسی داره؟ سال 13 میگه Between March 23rd of 1933 and May 8, 1945 did you work for or associate in any way either directly or indirectly with؟ میگه فاصله زمانی بین 23 مارچ 1933 و 8 می 1945 آیا کار کردید یا همکاری کردید با A. The Nazi government of Germany دولت نازی آلمان B. Any government in any area occupied by, allied by, established with the help of the Nazi government of Germany هیچ دولتی که با حکومت نازی بوده و کمکش میکرده C. Any German, Nazi or SS military unit citizen unit, police unit, government agency میگه یا اصلا عضو هیچ آلمان نازی بودین یا توی اون کمپ ها بودین یا زندانی جنگ بودین یا توی لیبر کمپ ها بودین یا هر چیزی که مربوط به اون زمان و اون دوره میشه آیا شما حضور داشتین یا نه؟ سوال 14 Were you ever involved in any way with of the following؟ یا شما هیچ وقت involve بودین در این چیزها مشارکت داشتین A. genocide نسل کشی B. torture شکنجه C. killing or trying to kill someone کشتن یا قصد کشت کسی
D. Badly hurting or trying to hurt a person on purpose. کسی رو هرت کردین، بهش آسیبی رسوندین یا میخواستین بهش آسیبی برسونین و یا قصد این کار رو داشتین. E. Forcing or trying to force someone to have any kind of sexual contact or relation. آیا شما اجبار کردین کسی رو به داشتن روابط جنسی یا روابطی دیگه‌ای؟ F. Not letting someone practice his or her religion. یا باعث شدین که اجازه ندین کسی پرکتیس کنه مذهبش رو، یعنی دنباله مذهبش نره. شما باعث شدین که اون فرد دنبال مذهبش نره. سوال 15. Were you ever a member of or did you ever serve in help or otherwise participate in any of the following group؟ که شما تا به حال عضو این جاهایی رو که الان اسم میبرم یا به هر طریقی شرکت بکنید در این گروه ها بودید یا نه. یه بار دیگه میگم، آیا شما تا حالا عضو این گروه هایی که الان قید میکنم بودید یا شرکت داشتید در این گروه ها؟ اولین A. Military Unit، در ارتش بودید. Paramilitary Unit یعنی گروهی از مردم که مثل ارتش هستن، گروه های ارتشی هستن ولی به صورت آفیشال نه، به صورت رسمی نه. پلیس یونیت، عضو پلیس. سلف دیفنس یونیت، عضو دفاع شخصی. ویجیلنس یونیت یعنی گروهی از مردم که مثل پلیس عمل میکنن ولی اصلا جزو پلیس رسمی نیستن. ریبل گروپ، گروه های شورشی. گریلا گروپ، گروهی از مردم هستند که از اسلحه استفاده میکنن یا حملات فیزیکی میکنن و حمله میکنند به ارتش، پلیس، دولت یا مردم عادی. H. میلیتیا، اون سری از افرادی هستند که اسلحه دارند ولی جزء ارتش مملکت نیستند. Insurgent Organization، گروه هایی هستند که از اسلحه استفاده می کنند بر علیه دولت. خب مطمئنا اینا هم که همه جواب ها 9 هست. میریم سوال 16. سوال 16. Were you ever a worker, volunteer or soldier or did you otherwise ever serve in any of the followings؟ میگه آیا تا به حال کارمند یا کار والنتیری یا سرباز بودین یا حتی در این مکانهایی که میگم آیا بودید یا خیر؟ A. Prison or jail، در زندان بودید. B. Prison camp، در کمپ ها بودید. C. Detention facility, a place where people are forced to stay، توی فسیلیتی هایی بودید که در حبس بودید. D. Labor camps، در کمپ های کار اجباری بودید. E. Any other place where people were forced to stay، یا مکانهای دیگه‌ای که مردم رو اجبار میکنن به بودن در اونجا. سوال 17. Were you ever a part of any group or did you ever help any group, unit or organization that used a weapon against any person or threatened to do so؟ آیا تا به حال عضو گروهی بودید یا کمک به گروهی کردید که با استفاده از اسلحه افرادی رو تهدید بکنن؟ اگر که جوابتون بله هست
when you were part of this group or when you helped this group, did you ever use a weapon against another person? آیا شما تا به حال در اون تاریخی که توی اون گروه بودید اسلحه به کار بردید؟ If you answered yes, اگه جواب شما دوباره بله هست، when you were part of this group or when you helped this group, did you ever tell another person that you would use a weapon against that person? آیا شما زمانی که تو اون گروه بودین یا کمک به اون گروه میکردین، آیا به شخص دیگه گفتین که شما اسلحه به کار میبردید در مقابل افراد؟ سوال 18. Did you ever sell, give or provide weapons to any person or help another person sell, give or provide weapons to any person? آیا شما تا به حال اسلحه به کسی فروختین یا اسلحه‌تون رو دادین به کس دیگه‌ای یا کمک کردین به شخصی که اسلحه‌اش رو بفروشه یا به کس دیگه‌ای بده؟ اگه جواب شما بله هست، گزینه A. If you answered yes, did you know that the person was going to use the weapon against another person? آیا شما مطلع هستین که اون شخص از اون اسلحه استفاده کرده در مقابل افراد؟ و اگر دوباره جواب بله هست، did you know that this person was going to sell or give the weapons to someone who was going to use them against another person? آیا اطلاع دارید که اون فرد میخواد اسلحه‌اش رو بفروشه یا اسلحه‌اش رو به شخص دیگه‌ای بده که در مقابل اشخاص دیگه‌ای استفاده بکنه؟ سوال 19. Did you ever received any type of military, paramilitary or weapon training? آیا شما تا به حال در ارتش، در هر نوعی از ارتش یا گروه هایی که مثل ارتش عمل می کنند آموزش اسلحه دیده اید؟ شماره 20. Did you ever ask or sign up or require or use any person under 15 years of age to serve in or help an armed force or group? آیا تا به حال از کسی درخواست کردید یا اسمش رو نوشتید یا الزامش داشتید به کمک به نیروهای مسلح و یا گروه های مسلح؟ سوال 20. Did you ever use any person under 15 years of age to do anything that helped or supported people in combat? آیا تا به حال شما فرد زیر 15 ساله ای رو وادار به کمک یا ساپورت مردم در جنگ کردید یا نه؟ آیا شما از فرد زیر 15 ساله استفاده کردید که کمک کنه و یا ساپورت کنه مردم را در جنگ و زد و خورد یا خیر؟ خب این 21 سوال تا اینجا اومدیم. در اینجا نوشته if any of the item number 20 to 28 apply to you, you must answer yes even if your records have been sealed. میگه که اگر آیتم شماره 22 تا 28 به وضعیت شما میخوره، شما باید حتما گزینه بله رو بنویسید، یعنی تیک بزنید، گزینه بله رو تیک بزنید، حتی اگر که رکورد شما پاک شده باشه. شما باید حتما این سوال ها رو با دقت بخونید و اگر که به شما اپلای میشه گزینه یس رو بزنید. خب سوال شماره 22.
Have you ever committed, assisted in committing, or attempted to commit a crime or offense for which you were not arrested? آیا شما تا به حال متهم شدید یا متهم به همکاری شدید یا تلاشی کردید برای جرمی که دستگیر نشدید؟ آیا شما اقدام کردید یا کمک به اقدام جرمی یا قانون شکنی کردید که دستگیر نشدید؟ سوال 23. Have you ever been arrested, cited or detained by any law enforcement officer? آیا شما تا به حال دستگیر شدید یا زندانی شدید به وسیله آفیسرهای قانونی، پلیس قانونی، از آفیسر مهاجرت یا نیروهای مسلح به هر دلیلی؟ سوال 24. Have you ever been charged with committing, attempting to commit, or assisting in committing a crime or offense? آیا شما تا به حال به ارتکاب جرمی متهم شده اید یا خیر؟ سوال 25. Have you ever been convicted of a crime or offense? آیا شما تا به حال محکوم شده اید برای جرمی؟ سوال 26. Have you ever been placed in an alternative sentencing or a rehabilitative program? آیا شما تا به حال محکوم به مجازات جایگزین شدید یا در پروگرام های توانبخشی شرکت داشتید یا خیر؟ سال 26 میگه که آیا شما در برنامه ها یا پروگرام های مجازات جایگزین و یا ریهاب پروگرام توانبخشی ها بودید یا خیر؟ سال 27. Have you ever received a suspended sentence, been placed on probation or been paroled? و میگه که اگر که جوابتون مثبت هست، گزینه yes رو جواب دادین. Have you completed the probation or parole? آیا شما کامل کردین اون آزادی مشروطتون یا نه؟ شماره 28. Have you ever been in jail or prison? آیا تا به حال زندانی شده، در زندان بودید؟ اگر که جوابتون بله هست، چند وقت در زندان بودید؟ باید روز و ماه و سال رو بنویسید. خب سوال 29 میگه که if you answered no to all questions in item number 23 to 28 then skip this item and go to item number 30. میگه اگر که به همه این سوالات شما پاسخ ندادید، این قسمت رو اسکیپ کنید و به شماره 30 برین، به آیتم شماره 30. ولی اگر به هر کدوم از اینها یس رو دادید و جواب بله رو دادید، این تیبل رو که میبینید رو باید کامل بکنید. برای شما اگر که یک جای بیشتری هم میخواین که بیشتر توضیح بدین، میتونین یک کاغذ دیگه به این فرم اضافه کنید و در اونجا توضیحات رو بدین که اینجا نوشته why were you arrested, cited, detained or charged؟ چرا شما رو دستگیر کردن؟ date arrested، تاریخ دستگیریتون. where were you arrested، کجا دستگیر شدین، چه شهری چه کشوری.
outcome or disposition of the arrest میگه که خب محکومیت شما به چه صورت بوده، که دیسمیس شده یعنی که تموم شده، آزادی مشروط گرفتید که در اینجا می نویسید. خب answer item number 3246. خب به بقیه سوالا می رسیم. If you answer yes to any of these questions, except item number 37 and 38, include a typed or printed explanation on additional sheets of paper. خب بقیه سوال ها رو میریم که با هم مرور کنیم. سوال C. سوال شماره C. در این قسمت میگه که آیا تا به حال یک سری گزینه رو داده که آیا تا به حال شما این کار رو کردید یا خیر، یا بودید یا نه. Being a habitual drunkard. آیا شما تا به حال دائم الخمر بوده اید؟ B. Being a prostitute or procured anyone for prostitution. آیا شما فاحشه بوده ای تا به حال یا کسی رو به فاحشگی دعوت کردید یا خیر؟ خرید و فروش دراگ ها و نارکوتیکس داشتید یا نه؟ D. Been married to more than one person at the same time. در یک زمان با چند نفر ازدواج کرده باشید، بیشتر از یک ازدواج داشته باشید در same time. E. Married someone in order to obtain an immigration benefit. با کسی ازدواج کرده باشید به نیت اینکه بخواین سودی از ایمیگریشنش ببرید، یعنی با کسی ازدواج کنید که سود ببرین از اینکه فرد مورد نظر آمریکایی هست. Helped anyone to enter or try to enter the United States illegally. آیا تا به حال به کسی کمک کردید که وارد بشه به کشور آمریکا به صورت غیرقانونی؟ گزینه G. Gambled illegally or received income from illegal gambling. آیا قماربازی غیرقانونی کردید یا اینکامی درآمدی از این قمار داشتید؟ H. Failed to support your dependent or to pay alimony. آیا شما ساپورت نکردین کسایی که بهتون وابسته هستن یا الیمونی رو پرداخت نکردید؟ I. Made any misrepresentations to obtain any public benefit in the United States. آیا تا به حال اطلاعات اشتباهی دادید به آمریکا برای گرفتن بنفیت، برای سود گرفتن؟ آیا ارائه اطلاعات نادرست دادید؟ آیا اطلاعات نادرست دادید برای گرفتن سودی در ایالات متحده؟ سوال 31. Have you ever given any U.S. government officials any information or documentation that was false, fraudulent or misleading? آیا تا به حال به هیچ ارگان دولتی اطلاعات نادرست و جعلی رو دادید؟ 32. Have you ever lied to any U.S. government officials to gain entry or admission into the United States or to gain immigration benefits while in the United States? آیا تا به حال به یک مقام دولتی
دروغ گفتید که بخوای نفی رو ببری در گرفتن ایمیگریشن یا ادمیشن یا ورود به به یونایتد استیت، به کشور آمریکا. 33. Have you ever been removed, excluded or deported from the United States? آیا تا به حال دیپورت شدین، از کشور آمریکا اخراج شدین؟ آیا تا به حال از کشور آمریکا اخراج شدید؟ 34. Have you ever been ordered, removed, excluded or deported from the United States? آیا تا به حال اوردری به دستتون اومده که از کشور آمریکا باید بیرون برید؟ آیا تا به حال شماره 35 Have you ever been placed in removal, exclusion, rescission or deportation proceeding؟ این هم همون معنی رو میده. آیا شما توی اون برنامه‌ای که باید از آمریکا اخراج بشین رو تا حالا بودید یا خیر؟ سوال 36 Are removal, exclusion, rescission or deportation proceeding currently pending against you؟ میگه آیا اوردری برای دیپورت شما یا حذف کردن شما از آمریکا توی حالت پندینگ وجود داره، توی حالت معلق وجود داره؟ 37 Have you ever served in the US Armed Forces؟ آیا تا به حال در ارتش آمریکا بودین، در آرمی آمریکا حضور داشتید؟ شماره 38 Are you currently a member of the US Armed Forces؟ آیا شما همکنون عضو نیروی ارتش آمریکا هستید؟ If you answered yes, are you scheduled to deploy overseas including to a vessel within the next 3 months؟ میگه که اگر که جواب شما yes هست، بله هست، آیا شما اسکیجول دارین که به بیرون از کشور آمریکا برین در 3 ماهه آینده؟ اگر که بله هست جوابتون، باید اینستراکشنی که توی وبسایت USCIS هست رو در موردش مطالعه بکنید. If you answered yes, are you currently stationed overseas؟ آیا همکنون در بیرون از آمریکا هستید؟ خدمت میکنید؟ شماره 39 Have you ever been court-martialed, administratively separated or disciplined? Or have you received an other than honorable discharge while in the US Armed Forces؟ میگه آیا شما تا به حال به دادگاه‌های نظامی رفتید؟ آیا تا به حال در هیچ دادگاه نظامی بودید که محاکمه بشید زمانی که در US Army بودید؟ شماره 40 Have you ever been discharged from training or service in the US Armed Forces because you were an alien؟ آیا شما تا به حال از آموزش یا خدمت در نیروهای مسلح باز موندین به خاطر اینکه یک بیگانه هستید، یک آمریکایی نیستی در حقیقت؟ شماره 41 Have you ever left the United States to avoid being drafted in the US Armed Forces؟ آیا تا به حال آمریکا رو ترک کردین تا از استخدام شدن در نیروهای مسلح آمریکا اجتناب کنید؟ شماره 42 Have you ever applied for any kind of exemption from military service in the US Armed Forces؟ آیا تا کنون برای هر نوع معافیت از خدمت سربازی در نیروی مسلح ایالات متحده درخواست داده اید؟ شماره 43
Have you ever deserted from the US Armed Forces? آیا شما تا به حال از ارتش آمریکا فرار کرده اید؟ سوال 44 پارت A. Are you a male who lived in the United States at any time between your 18 and 26th birthday؟ میگه آیا شما مردی هستید که در ایالات متحده آمریکا بین 18 سالگی تا 26 سالگیتون زندگی کردید؟ Yes or no جواب میدید. This does not include living in the United States as a lawful non-immigrant. این شامل کسانی نمیشه که در آمریکا بودند و افراد قانونی بودند که به صورت مهاجرت و مهاجر نبودند. این شامل کسانی نمیشه که در آمریکا بودند ولی مهاجر قانونی نبودند. گزینه B. If you answered yes, when did you register for the selective service? Provide the information below. selective service مخصوص کسانی هست که مردانی که در آمریکا هستند باید اسمشون رو به ارتش بدن به یک قسمتی هست به اسم سلکتیو سرویس که اونها تمام اطلاعات مردان بین 18 تا 26 سال رو دارن که اگر اتفاقی جنگی یا مسئله امرجنسی پیش اومد مردها در جنگ یا اون مسائل بتونن کمک بکنن. خب میگه که اون تاریخی که شما رجیستر کردین برای سلکتیو سرویس و شماره‌تون رو باید بنویسید. گزینه C. If you answered yes but you did not register with the selective service system and you are اگر که جواب بله رو دادین ولی هنوز برای سلکتیو سرویس رجیستر نکردین ثبت نام نکردین و شما شماره 1 still under 26 years of age you must register before you apply for naturalization and complete the selective service information above. میگه اگر شما هنوز زیر 26 سال سن هستید حتما باید رجیستر کنید برای سلکتیو سرویس و بعد برای نچرالیزیشن میتونید اقدام کنید تابعیت میتونید اقدام کنید. و گزینه 2 now 26 to 31 years of age 29 years of age if you are feeling under INA section but you did not register with the selective service you must attach a statement explaining why you did not register and provide a status information letter from the selective service. اگر شما بین 26 تا 31 سال هستین و رجیستر نکردین برای سلکتیو سرویس باید حتما یک استیتمنتی اتچ کنین به فرمتون و توضیح بدین که چرا ثبت نام نکردین و اطلاعاتی رو راجع به ثبت نام نکردنتون در این پروگرام بدین. Answer item number 45 to 50. حالا باید جواب بدیم به آیتم نمبر 45 تا 50. If you answer no to any of these questions, include a type or printed explanation or additional sheets of paper, provide any evidence to support. میگه اگر به هر کدوم از این سوالای بین 45 تا 50 جواب نه رو دادین حتما باید یک اویدنس یک مدرکی رو برای اینکه گفتید نه به ما ارائه بدین که ساپورت بکنه اون جواب نهتون رو. حالا میریم که ببینیم چه سوالایی هستش.
به همه این سوال ها باید جواب yes رو بدیم، ولی حالا دونه دونه همه رو با هم میخونیم. سوال 45. Do you support the Constitution and form of government of the United States? آیا شما ساپورت میکنین قانون اساسی و شکل حکومت آمریکا رو، فرم حکومت آمریکا رو؟ شماره 46. Do you understand the full oath of allegiance to the United States? آیا شما سوگند وفاداری آمریکا رو میفهمین؟ درکی دارید ازش؟ شماره 47. Are you willing to take the full oath of allegiance to the United States? آیا شما قسم میخورید به وفاداری به کشور آمریکا؟ شماره 48. If the law requires it, are you willing to bear arms on behalf of the United States? اگر که قانون از شما بخواد، آیا مایل به حمل سلاح از طرف ایالات متحده هستید؟ سوال 49. If the law requires it, are you willing to perform non-combatant service in the United States Armed Forces? میگه که اگه قانون ایجاب بکنه، آیا مایل هستید که خدمات غیر نظامی برای ارتش آمریکا انجام بدید؟ سوال 50. If the law requires it, are you willing to perform work of national importance under civilian direction? میگه اگر که قانون ملزم بدونه، آیا شما کمک میکنید، کمک‌های خیرخواهانه و دوستانه ای رو میکنید برای ملت آمریکا؟ مثلا اگر که زلزله بیاد، آتش سوزی بشه، یا شما کمک بکنین به پلیس یا به آتش نشان در بعضی شرایط. که تمام این سوال ها رو ما باید گزینه yes رو انتخاب بکنیم. پارت 13. Applicant's Statement, Certification and Signature. دیگه داریم به آخرای فرم نزدیک میشیم. Applicant's Statement. Select the box for either item A or B. In item number 1, select a box for item number 2. Applicant's statement regarding the interpreter. I can read and understand English, and I have read and understand every question and instruction on this application and my answer to every question. میگه که من میتونم بخونم و بفهمم انگلیسی رو. همه سوال ها رو خوندم توی این اپلیکیشن و تمام جواب ها رو به همه سوالات دادم. این گزینه A هست. گزینه B مربوط میشه به کسی که به شما کمک میکنه، اینترپرتر هست. اگر کسی به شما کمک میکنه در این مرحله و اون به جای شما پر میکنه، ایشون باید اینجا رو بنویسن و گزینه B رو بزنن. The interpreter named in part 14 read to me every question and instruction and my answers to every question. این چه زبانی؟ مثلا میگه که اینترپرتر من همه سوال ها رو به من گفته، همه دستورالعمل ها رو گفته به زبان فارسی. توی این مستطیل میتونیم بنویسیم فارسی. A language in which I'm fluent. زبانی که من توش fluent هستم، همه چیش رو میفهمم. و گزینه دوم زده applicant's statement regarding the preparer. At my request, the preparer named in part 15. این قسمت برای کسانی هستش که کسی رو انتخاب میکنن، تقاضا میدن که ایشون براشون پر بکنه
و اسم کسی که براشون فرم رو پر کرده می نویسن. اون فرض برای من پر کرده فقط و فقط بر اساس اطلاعاتی که من بهش دادم، من پروواید کردم. در این قسمت یادآوری کرده که باید کپی همه داکیومنت ها فتوکپیشون دقیق باشه، از داکیومنت های اصلی باشه و اینکه بهشون این و در این قسمت میگه که من میدونم که اون اپلیکنت میدونه که در تایم اپوینتمنتش باید بایومتریکش و همون فینگرپرینت رو ببره، عکس ببره، سیگنچر ببره و باید زیر اون قسم اوت سرمونی که هست باید زیر یک کاغذ اوت رو امضا بکنه و در آخر میگه که من گواهی میدم که تمام این اینفورمیشنی که من دادم همش درست هست. اپلیکانت سیگنچر در اینجا امضا میکنین، تاریخ روز رو میزنین. پارت 14 مربوط به اینترپرترتون هست، کسی که برای شما این فرم رو پر میکنه، که باید نام و نام خانوادگیشون رو بنویسن و اون ارگانیزیشن یا بیزینسی که دارن رو اسمش رو بیارن، میلینگ ادرسشون، آدرس پستی اون مترجم شما رو، Interpreters contact information شامل تلفن نامبرشون، ایمیل ادرسشون، موبایلشون رو باید اینجا بنویسن. اگر شما خودتون برای خودتون انجام میدین تمام اینا رو اسکیپ میکنین یا همون NA میزنین، no answer. اینجا هم مربوط به Interpreter Certification در رابطه با اینترپرترتون هست که قسم میخوره که همه چی رو درست نوشته، در انگلیسی کامل انگلیسی رو میفهمه و امضا میکنه، تاریخ میزنه. پارت 15 کانتکت اینفورمیشن کسی رو میخواد که در بالا گفتیم preppers full name، اون کسی هست که به جای شما کسی رو هایر میکنی که برای شما پر بکنه و اون هم همه اطلاعات اون شخص رو از شما میخوان، آدرسشون، ایمیلشون، کانتکت اینفورمیشنشون و سرتیفیکیشن که اون ایشون هم باید امضا بکنن، تاریخ بزنن و در قسمت 16 نوشته signature and interview، یعنی امضاتون رو روزی که برای مصاحبه میرین باید اینجا رو امضا کنین. شما پارت 16، 17 و 18 رو خالی میذارین، هیچی در این مستطیل ها نمی نویسین، به خاطر اینکه روزی که شما با آفیسر مربوط اینترویو دارین، مصاحبه دارین، در اون روز از شما میخوان که این قسمت رو پر بکنین و خودشون پر میکنن. خب به آخر این برنامه رسیدیم. خیلی ممنون از این که ما رو همراهی کردین. انشالله به زودی با یک برنامه دیگه، یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستیم. یادتون نره که ما رو در یوتیوب سابسکرایب بکنید
و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدید ما زودتر با خبر بشید. ما رو در اینستاگرام فالو بکنید و اگر سوال و پیشنهادی دارید اونجا برای ما بفرستید و ما رو خوشحال بکنید.